دوستا و خمای گل سلام. پیشنه ویدیو که ما جور کرده بودم منیزو ما فتوای ابن تیمر کست ذکر کرده بودم. منیزو فتوا کست او علویاره مطلب تر بلیم کرده بود که گفته دینا کست حجر الاسود را دوزی کردن، اینا کست حاجیار کست کشتن، اینا کست 200 سال کست بلی مصر کست حکومت کردن. یا دیگه مطلب اینالی منیزو مایرم گفتم که کست غلطی کردد چرکی مطلب بلی مصر کی حکومت کردد او کسته علویانه کردد بلکه اون چی کسته فاطمید حکومت میکرد که او فاطمید کسته اسماعیلی است. و دیگه کسته ای که مطلب حجر الاسود را که مطلب دوزی که شما حجر الاسود خبرم سنگ سیاه که مردم کسته اونجا مور زیارت نه حاجی تمامی فقه کسته اور زیارت نه کسته مچونه دیگه اور کسته مطلب دوزی که دیال شما خبر هستن که حجر الاسود کسته تر د شکل یک سنگ نیست چرا مکه کسته دو دفعه مطلب شاید زیاد در خورده مطلب کم سے کم دو دفعه شما خبر است که یک مطلب شما خبر هستن در دور امویه که مطلب بلی کعبه کسته حمله کرده دور درد مثلا کسته از خاطر از او هیچی که مطلب که در خورده و سنگ کسته تر میده میده شده تیت تیت شده. و دویم کسته چیزه کسته در دوری قرمتیان کسته دیگه نالی ویدیو از ما کسته یک بخشی کسته درباره قرمتیان است. دیگه قرمتیان هم کسته هی حجر الاسود در کسته میگره دوزی نه کسته دوزی چیز بگیده مطلب کندن از بلی کعبه کسته اور کسته میره در بحرین موجوده دور کنجی کسته بحرین است. و او بلیم که ابن تیمر کدد که مطلب اسماعیلیا کسته علویا بخشش باشه که حاجیار کشتد اورم کسته قرمتیان کسته کدد. دیگه نال مثلا منی قرمتیان کسته یک گروهی از اسماعیلی است. نال مثلا گفتم که منیزو ابن تیمیر غلطی کرد او کسته بلیم را بلی علویا کدد دیگه علویا کسته قد اسماعیلیا کسته کافی منیخ کسته فرقه چرا که علویا کسته حساب کنه 12 امام را کسته قبول داره مثل از موری صرف کسته اونا دبلی درباره حضرت علی علیه السلام کسته غلوف منه لیکن اسماعیلیا کسته شما خبر استن که تا 6 امام را قد از مو یک جای کی قبول بس از بعد اونا کسته بعد از امام جعفر صادق اونا بلی امامتی اسماعیل و اولتای اسماعیل کسته قبول داره. بس اینالی مطلب منی اسماعیلیم کسته اینجا دو گروه شده یک کسته فاطمی دسته که اونا کسته بلی مصر کسته حکومت کرده اونا کسته د زوری برز کسته مطلب اینالی بربر کسته اینالی امروز نه مطلب قبایلی افریقایی است که مثلا کسته که این منی امروز نه مراکش و تونس و اینی علاقه کسته زندگی نه اور که در عربی نه کسته مغرب مگه خودونس نه کسته دو علاقه افریقا که نه در زبان عربی و نه مغرب مگه دیگه اونا کسته اصل فاطمی در کسته هلپ کردن در زور از نه کسته اونا بلی مصر کسته مصر تیک اوور نه بلی مصر حکومت نسبت کسته بلی سیریا منه. خب به هر حال او فاطمید قد قرمتیان کسته کافی منی خو فرق داره. بس فاطمید کسته بلی کعبه حمله نکرد فاطمید کسته حاجیار نکشتد الان که اونام اسماعیلی بود لیکن قرمتیان کسته اونا کسته نه صرف حاجیار کشتن بلی حج بلی مکه کسته حمله کردن مکه مثلا در دادن حاجیار گلوش کشتن بلی چیزا کسته آبی زمزم که از منیز چشما بدرمش منیزو کسته اندختن دیگه متر کسته سنگی چیزر کسته حجر الاسود را کسته دوزی کردن آوردن به هر حال کنده کردن آوردن کسته در بحرین کسته بسیار دیر بعدا کسته بزور فاطمید کسته اونا را یا چیزانه بعضی ها مگه مطلب فاطمید کنوینس نه بعضی ها کسته مگه عباسی خلیفه کسته مطلب یک گلوک پیسه میده در بدل پیسه کسته اونا را واپس کسته ریترن. خب دیگه نال مثلا ابن تیمه که بلیم کرد او اصل فتواها را کسته د بنیادی کارایی که قرمتیان کرده دینال مثلا قرمتیان کسته نه موجوده اسماعیلی کسته اونا قبول داره نه موجوده شیعی که 12 امامی است بس خاطر شما ذکر از ناره میگن چرا که خانه خدا مطلب کعبه کسته خانه خدای دیگه مثلا کسته پیشی تمام کسته مقدسه دیگه مطلب کسته مطلب از لحاظی تشیع کسته که مطلب شیعه 12 امامی ایمیجین نمیتونه تصور نمیتونه که خدا نخواسته بلی خانه کعبه حمله کنه یا حجر الاسود را کسته چیزه کنه بگیره یا مطلب حاجیار بکشه مثلا نظر فقه که مثلا بلیش باشه مطلب این چیزا بود که مطلب امزو خاطرم کسته امروز مو نامی قرمتیانه که نمیشنوی از خاطر ازو اکستریم کارا که مطلب اینا کدن دیگه. خب
ما این ویدیو از ما مقصد از من نیست که ما مطلب شما رو درباره قرمطیان کسته بگم یا تاریخ قرمطیان بگم. ما لیکن ذکری از این چیزا کسته از خاطر زو ذکر کردم که مطلب این تسلسلی پیشنه ویدیویی که مثلا من از ما درباره فتوای ابن تیمیه کردن خو اینا لینی گبار ما از خاطر از گفتم که او فتواها کسته منشی غلطیای تاریخیش کسته کدام بنیاد کسته ولیش بود مطلب کسته پورا معلومات نداشتن او عالم سنی که مطلب فتواها رو داد و دوم کسته مو در زی دور مطلب چیز یاد گرفته میتونی مثلا کسته بریز مو کسته کی او امپورتنت اکسپکت شسته دیگه نال مثلا مو وقت کی طرفی تاریخی تشیع که مطلب توخ منی طرف تاریخ شیعه کسته توخ منی بس امروز که سیچویشن شیعه را که مو توخ منی چرا کی ماس خاطر زو تاریخ شیعه کسته کم اینجی مطلب جوسته و گریخته گفتی از نه کسته مطلب مختر مسلسل نموگی دیگه این دیپت هیستوری نیه مثلا یک خالی چند جگای شرکسته پوینت منی که مطلب دیگه مثلا گفته انگلیزا که چیری پیکینگ منی از خاطر زیمونی که بفهمی که امروز که مدازی سیچویشن است چرا که از بخشی تشیع است دیگه مارچ که بوگی ایر کست زود منتقده نمیتونی از او کست مو چیز یاد گرفته میتونی مطلب چی کارا مطلب منی تاریخی تشیع شده که از او کست امروز نه از رگویی که مطلب ملی تشیع یک بخش کلان از کست عقیده پخته داره دیگه مطلب تو بخای خوش آدم باید یا نه یا مردم کسته این حقیقت است خوزی کسته مطلب لیکن مسئله ترسته که تاریخی تشیع را کسته گفته نمیشه الان که آزره خود چی تاریخ از خود را پراپر صحیح خبر نیه دیگه او کسته تاریخ تشیع چیز اینترست بگیره چیز خبر باشه بس قسمتی ترسته که علمای دینی موم کسته منیزی چیزا کسته دلچسپی نمیگیره مطلب او چیزا را کسته بیان نمونه که مطلب از او کسته مطلب تو چیز یاد گرفتم چرا که مطلب سوسایتل مسئله نه مثلا مسئله معاشره است معاشرتی مسائل است مطلب اندیویدوالی رو خو هر کس استرگل نمالی لایف خو زندگی خو رو برو بدرنه لیکن وقتی که مسئله معاشره مات اگر معاشره فیل شنه یک گلوک کامیابی که مطلب تو دینوان یک شخص میتنه یک دینوان یک خاندان که بریز خود خو میتنه او هم بعض اوقات کسته ضایع میشه از خاطر ازی که معاشره کسته یاد نگرفته یا مطلب پروگرس نکرده یا فر مثال کسته واپس مو غلطیار دهراونه که از او پیش شده خود نه البته ما تاریخی قرمطیان را کسته نرمالی شما نمیشنوین دیگه شما به اینترنت معلومات پیدا میتونین لیکن بسیار بعض جای کسته دیگه مطلب امزو حب و بغض والا است دیگه مردم دزو نسبتی که مثلا از خاطر ازی که اونا ترکی گفتم بله کعبه حمله کردن حاجیار کشتن مطلب که است حجر الاسود را گرفتن کنده کردن از کعبه کسته بردن دیگه از خط بنیادی از این چیزا کسته هم شیعه این چیزا کسته جرم خیال هم سنی کسته بس همزو خاطر کسته دو طرف شیعه 12 امامی دیگه اینجا ما در رو گپش میزنم بس همزو خاطر کسته چرا که اینار کسته د بنیادی ازو کارای ازنار کسته غلط حساب منن گناه حساب منن دیگه همزو خاطر خود خوره مردم کسته درباره زینه مگه و او چیزایی که لیکایی شدم خلاف شیعه اگر تو شیعه سورسار بگیریم خلاف قرمطیان کس دیگه میزنه سنی سورسار بگیر خلاف از نکم میزنه دیگه همزو خاطر در گفته انگلیزی کسته بسیاری میس اندرستود گروپ است میس اندرستود مطلب دزی سنس مطلب که اونا مردم کوشش نمونه بفهمه چرا که اونا میگه یار اینی کار است که نه خلاف دین مو بوده پس مو ضرورت نیست که مو نار بخای بفهمی خو وجود از ناچار ماده دیگه نو کسته کټه سوال است آیا رنگی زوری گروه ها بعض ما چه خبر استن که منی چیزا کسته منی تاریخ اسلام کسته شما این کار کسته بار بار ریپیت میشه یعنی مطلب د دور خود حضرت علی علیه السلام که مثلا کسته برای سنیا خلفای دور خلفای راشدین است برای تشیع کسته امام شسته امام اول شسته هم مطلب سیم فینومینا میشه که بعد از امام جعفر صادق میشه و سیم فینومینا کسته امکان داره که اینالیم کسته شونه مطلب سیچویشنی که در دنیا در طرفی چند قطبی که موره امکانی انزو ریپیتیشن است و در دور از مو منیس اهل سنت ای چیز شده دیگه او چیز است شما خبر هستین که مطلب در دوری حضرت علی علیه السلام وقتی که جنگی که مثلا خانه جنگی منی مسلمان کلو میشه دیگه جنگی جمل میشه جنگ نهروان میشه و در جنگ صفین مطلب سه جنگ دیگه یعنی سیمنه جنگ مطلب در جنگ صفین میشه وقتی که فوج حضرت علی علیه السلام قریب مطلب که شکست بده دیگه فوج شام را که مطلب در سربراهی معاویه است
دیگه اونجا اونا مطلب ترک نه دیگه شما استوریش ما اگر بگم بازو که است بلی چیز خطا مطلب بلی تاپی خو موضوع میشه. به هر حال در اون چی که است دوران مذاکرات که است چیزا که است ترک میشه فوجی چیزا که است، یعنی مطلب او چیزی که در میدان فوج حضرت علی علیه السلام که است جد کرد خلاف معاویه او در میدان نگوشیشن که است دوران مذاکرات که است اینا که است بازی مخرب و مطلوب نتایج حاصل نمیشه. خلاصه که است وجه ناکامی مین استریم ناکامی، یعنی مطلب حضرت علی علیه السلام که است مین استریم بود دیگه، مطلب چرکی سنیام که است خود قبول داشت دنوانی خلیفه راشد که است، شیعام شر قبول داشت. بازم خاطر وقتی که ناکام میشه نگوشیشن که ناکام میشن در زو دوران که است مطلب مین استریم وقتی که ناکام میشه از منی یک اسپلینتر گروپ بدرم شه، یعنی یک بخشی که برایشی او سیچویشن قابل قبول نیست اونا که است برو بدرم شه که اور که است ما گروه خوارج میگه دیگه که اونا که است هم خلاف معاویه جنگ نه هم خلاف حضرت علی علیه السلام جنگ نه و باعث شهادت حضرت علی علیه السلام میشه و خوارج شما خبرن که بلوک صحابه مکشه یک بلوک شیعه که است مکشه دیگه توخ مثلا یک اکستریم گروپ که است برو بدرم شه دیگه. یعنی مو سیم قصه که است قد قرامتم که است بالکل مثل خوارج وری که است ریزلت چیز بود، ریزلت ازی که مین استریم شیعه که است ناکام میشه، بار که ناکام میشه ریزلت ناکامی از نه که است یک اسپلینتر گروپ بدرم شه، یک اکستریم گروپ بدرم شه دیگه. از منی ازی سبق تاریخی است که مطلب وقتی که مین استریم مین گروه که مثلا اصل گروه است اکثریتی وقتی که در مقاصد خو که ناکام میشن بار از منی ازو که است یک گروه که است برو بدرم شن که اونا که است انقلابیه و نه صرف اونا که است در افکار خو انقلابی بدرم شه بلکه در طریقه کار هم که است انقلابی بدرم شه دیگه. الان مثلا خوارج که است حساب کنو که یک انقلابی گروه بدرم شن، اونا که است نه صرف در عقاید خو بسیار پخته بسیار چیزا شما مطلب تیگه مطلب گفتم که از مین استریم چرک اونا عقاید انقلابیه اکستریم بازم خاطر دیگه برای دیگه مردم قابل قبول نمیشه دیگه. اونا که استم خاطر که مو دیگه هیچ کس قبول نداره، مو نه امام قبول داره نه خلیفه قبول داره نه هیچ اکثریت مسلمانان بالکل قبول نداره، بس اکثر مسلمانان چرکی قدمه مختلفه بس پرش کافر بس پرش بکش دیگه. امزو خاطر مو تر که خوارج برو بدر شد امو تر که است قرمتیانم که است حساب کو برو بدر شد. قرمتیانم که است استوری شی تر است مطلب کټه کټیش که است برای قدش مو مگم که تا دور امام جعفر صادق علیه السلام که است شیعه که است متحد بودن منیزی که است کو مطلب چیزا نشدن سوای که مطلب زیدیه که است زینو برو بدر میشه، لیکن اکثر که است تشیع مطلب امام حاضر در زو دور که بوده مطلب که است مادن تا دور امام جعفر صادق علیه السلام. شما تر استوری خبر هستین که امام جعفر صادق علیه السلام که است بچه کټیشی اسماعیل بوده، لیکن اسماعیل که است در دوری خودی امام جعفر صادق کتابالی زنده بوده. مطلب اسماعیل که است هم از مادر علویه هم از پدر که است علویه، علوی در زی سنس که بودم که از نسل حضرت علی علیه السلام است، مادرش هم که است مطلب علوی بود دیگه. امزو خاطر که است اسماعیل بچه کټیش بوده دیگه، مطلب امامت نارمالی که است د بچه کټه که است میرسید دیگه. امزو خاطر وقت که اسماعیل د دورانی که تابال امام جعفر صادق علیه السلام خو چې زنده بود مطلب فوت نه دیگه. امزو خاطر امام جعفر صادق که است دیومنه بچه که است د نام امام موسی کاظم که امام هفتمی امام 12 امامی شیعه است دیگه. اور که است د امامت که است انتخاب منه امام موسی کاظم که است مادرش که است از بربر بوده، مطلب ما شو د منیز ویدیو گفتم که مطلب فاطمیت که بوده اونا که است د زور قبایل بربر که امروز که است ورمو مغرب میگه د منی افریقا که است د زور از نه مادر از نه که است از اهل بربر بوده. بزنزو خاطر که است مادرش علوی نیه نبودم دیگه. امام موسی کاظم که است ما گپش میزدم دیگه. از او علمو منی امامای مطلب یا ولنه کیس نبود از این پیشم که است مطلب مو میگرنی مطلب امام چهارم امام زین العابدین که است که است مادرش ایرانی بوده دیگه، پدرش که است مطلب مادرش علوی نبوده، مطلب از پدر که است علوی بود. به هر حال دیگه قصه امام موسی کاظم هم منجسته، لیکن یک ایسی گروه تشیع که است دیگه اونا که است قبول نمونه وقتی که مطلب امامت امام موسی کاظم را که است قبول نمونه بعد از امام جعفر صادق علیه السلام. از خاطر از اونا قبول نمونه که اونا مثلا میگه که اسماعیل که است مهدیه اونا که است در غیبت فوت نکرده، مطلب این دو گروه میشه اسماعیلی هم که است منیخ دیگه یک گروهش که است که میگه
اسماعیل کسته امام مهدی بیسیکلی کسته ده غیبت رفته و ای کسته ظهور منه. دیگه گروهش کسته مگه نه مثلا کسته قبول نکی امام چیزا کسته اسماعیل کسته مطلب فوت کرده بچه زور کسته محمد کسته انتخاب منه ده عنوان امامت کسته. به هر حال این چی کسته اینا کسته منی خو اسپلینتر گروپ میشه یکش مطلب مگه و رفته بس سلسله امامت کسته منی خو میگره و دیگه گروهش کسته مگه نه او کسته غیب شده از منیزو کسته امام مهدی کسته پرو بدرش. خب به هر حال دیگه نال مطلب تسلسل از نکسته میتر که ما گفتم که مطلب اونایی که مگه امام مهدی است دیگه از منیز نکسته بعضم ناکسته منیخ کسته منیز نکسته گروه کسته منیخ تقسیم بندی بشه. دیگه یک ازی افراد کسته در نامی همدان قرمتی بوده. همدان قرمتی کسته دیگه اونو اولنه بنیانگذار قرمتیان بوده. دیگه شاید برای دوستا کسته کم بورینگ شنه که مطلب ما درو خالی کسته نام بگم چیزا میگم شما مطلب چیزا گوگل کردم منیش پیدا میتنین. لیکن وجهی که مطلب همدان قرمت کسته مطلب از دیگه اسماعیلیا کسته اختلاف منه و قرمتیان کسته مطلب ریولوشن از خود که استارت منه اصل او موضوعی زی تاپیک است موضوعی زی ویدیو است که او مطلب بسیار اهم است. خب او چیز اهم است منیزو کسته مو باید بفهمی که مطلب شما خبرن که مطابق اهل تشیع کسته حق حضرت علی علیه السلام کسته مطلب امامت کسته ده حضرت علی علیه السلام رسیده. لیکن شما خبر استن که اول نه خلیفه مای دویم نه خلیفه مای سیم نه خلیفه مای دیگه اون کسته حق امام را کسته ملاو نمیشه مطلب امام کسته خلیفه جور نمیشه. بس برای زو کسته مطلب د دور حضرت علی علیه السلام که میرسه خلافت چی اورم کسته شما خبر استن که مثلا کسته منیزو سیویل وار کسته جور میشه د خلافت چی مطلب ما منیز ویدیو گفتم. بس حضرت علی علیه السلام که مطلب بعد شهادت چی شما خبر استن که امام حسن علیه السلام مطلب تلاش نکه مطلب خلافت رو بگیره جنگ شی لیکن اون کسته نتیجه نمیده دیگه من د صلح کسته میشه. بعد از بعد کسته امام حسین علیه السلام کسته انقلاب من کوشش نه مطلب طرف خلافت دیگه مطلب بود رزلت د شهادت چی میرسه. بعد از امام حسین علیه السلام که مطلب سه ریولوشن دیگه حضرت علی علیه السلام برای خلافت مطلب جنگ کردن حضرت امام حسن علیه السلام کرده امام حسین علیه السلام کرده. لیکن از بعد کسته شیعه مین استریم شیعه کسته امامایش کسته اونا گوشه نشینی اختیار نشو خبر استن که امام زین العابدین علیه السلام از بعد که انقلابایی که میشه ده حق برای خونخایی چیزا کسته امام حسین علیه السلام منیزو کسته امام زین العابدین پارتیسیپیت نمونه دیگه. اما تر کسته امام محمد باقر کسته پارتیسیپیت نمونه دیگه شما خبر استن دیگه الما استوریش اگر بگم بازی کسته از ویدیو کسته برو بدر میشه. بس امام جعفر صادق علیه السلام کسته پارتیسیپیت نمونه من انقلاب کسته. بس امام موسی کاظم علیه السلام کسته این مترسته. بس مطلب حساب کنو که اماما کسته مطلب امامای تشیع مطلب او سوای اول نه سه امام بعد سه امام کسته امامای تشیع کسته دیسیژن میره که مطلب مو دیگه کسته اکتیولی مطلب منی پالیټکس پارټیسیپیټ نه منی صرف کسته مطلب رهبری روحانی والا کسته روحانیت والا کسته رهبری تشیع کسته منیش منی. بس امزو خاطر کسته ای چیکار میشه که نتیجه ازی که مین استریم تشیع چر که ناکام میشه یک اس پس دیگه مطلب حضرت علی علیه السلام مطلب صحیح مطلب خلیفه خموشه ایونچولی مطلب کسته لیکن زیاد دیر کسته نمیچنه. امام حسن علیه السلام کسته مینتین نمیتن امام حسین علیه السلام کسته ده حساب کن مطلب از دیازی دنیایی والا کسته ما درو مگم که مطلب این اکچوال فیزیکال خلافت را گرفتن نمیتن حکومت ده دیس کسته گرفتن نمیتن. پس امزو خاطر یک کلان حصای شیعه کسته ناراضی است از خاطر از اون ناراضی هستن که اینا مطلب دیگه شما دزی اندازه که مثلا امویه که مطلب که خلافت را سپیش حضرت علی علیه السلام گرفته سپیش امام حسن امام حسین گرفتن دیگه در نام از نکسته چیزا کسته در نام ازی که مطلب خلافت کسته حقی خاندانی از اهل بیت است در نام ازو کسته عباسیه انقلاب منه ریولوشن نه و د زوری شیعه هی کسته بلی حکومت مایه یعنی مطلب شما خبر استین که عباسیه کسته بسیار نزدیک بوده در ایرانیا که اکثریت مطلب تشیع بوده. بس از بعد دیپندنت میشه بلی ترکا دیگه اینا کسته تمامی شی کسته یعنی مطلب بلی از عرب کده بلی غیر عربا کسته عباسیه کسته زیاد دیپندنت میشه. الان که باوجود ازو که
اونا که است عربا رو پریفر میکرده، یعنی مثلا ما اگه استوریش بگم مطلب کافی دور دراز میشه که مثلا اونا که کوشش میکرده که زمینای دیگر که است قبضه کنه، مطلب رایی میکرده قبایلی عربا که است رایی میکرده من مختلف علاقای ایران که است سوریه و لبنان و مصر و مطلب جایی که مثلا د افغانستان موجوده، حتی که د پاکستان موجوده، اینجا کار ریم کرده زمینای مردم ها که است میگرفتن، مردم لوکل که است یعنی عربا که است لین لورد جور میشدن. حساب کنو که در زبانی پاکستانی اگر ما بگی که فر مثال که است وڈیرا جور میشده، میر جور میشده، یا فر مثال که است چودری جور میشده، عام مردم ها که است مزارع جور میشده، دهقانش که است جور میشده. اصلا که است منی عرب و نان عرب بسیار چیز بوده، لیکن خود حکومت عباسی که است بریزی که حکومت رن کنه فوج چیزا کنه، بله ایرانیا و بله ترکا که است کافی دیپندنت که است میشه. به هر حال عباسیا که است در نامی از اینکه مطلب حقی خلافت حق اهل بیت است، در نام زود زور دیگه مردم ها که است د زور تشیع حکومت را تیک اوور نه، لیکن امامای خود شیعه مین استریم شیعه که است اونا که است خود خاص پالیتیکس که است دور من و این باعثی بسیار ناراضگی منی تشیع میشه دیگه. اونا اورتو اون که یار مطلب شیعه بار درو ناکام میشه، مطلب ناکامی د گفتم که ناکامی د سینسی دنیایی والا که است د نام حکومت که است. امزو خاطر اسپلینتر گروپ که اونجا برو بدرم شه، یعنی مطلب اسماعیلیا که برو بدرم شه که مین تاپیک از ویدیو است که اشیای 12 امامی منش فرقی میشه که شیعه 12 امامی که است انتظار یک مهدی رمونه، انتظار یک امام رمونه که مطلب او امام باید از او بعد که است معاشره را که است پر از عدل کنه. امتر شما شنده دیگه قصر بار شما ریپیت میشه که باید دنیا را اموتر از ظلم که است پاک کنه، اموتر کی پر از ظلم شده، دنیا را که است اموتر پر از عدالت کنه، اموتر کی پر از بی عدالتی شده. یعنی مطلب یک امام مایه آخری امام، مطلب 11 امام که است مطلب ایر نتنستن، لیکن 12 امام که مایه 12 امام که است نه صرف عدالت منه ظلم را که است ختم منه. در مقابل ازو که است اسماعیلیا که است مگه نه مو که است انتظار نمونی، مو که است اکچوال استیت را که است دمزی دنیا که است مو کوشش منی که مثلا که است مو چیزر که جور کنی، مو که است استیت خور جور کنی دمزی دنیا که است مو کوشش منی که است یک حکومت جور کنی، یک معاشره جور کنی که منی از معاشره که است این ایکوالیتی یا مثلا نابرابری کم یا ختم شنه یا کم سی کم تر شنه و بی عدالتی که است کم سی کم تر شنه. لیکن فرقی مطلب فرقی اسماعیلیا که است قد 12 امامی ای بود که مطلب اسماعیلیا که است کوشش میکرد که خود محدود د کمیونیتی از خود که است بیله، مطلب یعنی عدالت را صرف د حد اسماعیلی که است بیله. بازم خاطر که است وقت که قرمتیان که است انمی کانسپت داشت، امزو خاطر ما من از ویدیو گفتم اونا که است میس اندرستود است، چرا که اونا چیز میخواست، اونا اصل از عباسیا که است ناراض بود، از خاطر ازو که است ناراض بود که اونا میگفت اینا که است حقی اصل امامت را که است حق شرک گرفتن، اموتر که مثلا امویا غصب کردن، اموتر که است عباسیا غصب کردن. و دوم که است این که است باعث نابرابری شد، اموتر که ما من ویدیو خم گفتم که یک طرف عربا است که لین لورد است، چودری است، میر است جور میشن دیگه. عام چیزایی که بشک مطلب اونا که است مسلمان باشن موالی دیگه، چرا که مسلمانایی که عربایی که مثلا که است مسلمانایی که نان عرب بوده، بغیر عرب بوده، مثلا ترکا بودن، ایرانیا بودن دیگه، که مثلا که اسلام که میوردن اونا را که است اینا گفتم موالی دیگه. اینا که است دیگه وجهش هم که است خاطر زی بوده که مطلب خلیفه میخواسته، مطلب ایران ما مطلب برایشم که است ذکر کنم که وقتی که اول نه خلفای اسلامی که میماده مثلا که است دیگه اونا که است که غیر اسلامی ملکا را گرفتن، مثلا شما خبر است ایران را گرفتن، روم را گرفتن، ما مطلب از کم تاپیک خود دور میشم، لیکن این اهم پوینت است که ما باید منشن کنم دیگه. اونا کوشش میکرده که غیر مسلمانا که است اسلام نیره، مطلب کوشش نمیکرده که اونا را مطلب مسلمان کنه. وجهش از خاطر ازی بوده که اونا که است جزیه میداد، مثلا اونا که است مو پول تکس میگی، پول تکس هم تا شما میگیم مو بردولی پولینگ استیشن، پولینگ مطلب شست هید دیگه، اونجا مطلب تو هر هید مطلب هر شخص یک ووت داره، اینجا هم که است مثلا که است پول تکس بوده جزیه، مطلب اگر تو غیر مسلمان بوده پر هید دیگه تو مطلب یک فیکس تکس بوده، ولی سر تو مدام خانه 5 نفر بوده، هر نفر شی یک برابر زو مطلب تکس کلکت میکنه، 10 نفر بوده نقص تکس بوده، مطلب فیکس تکس که است برش بوده پر هید والا که است، از خاطر پول تکس میکنه دیگه.
بس غیر مسلم که مطلب در علاقه مسلمانان که ماده دیگه اونام گفته یار مو در جایزی که مثلا تکس بدی از اون بوریس مسلمان چنی دیگه باز اونا چی کار که اونا مثلا که مسلمان شده که شروع میشه باز تکس این کمی خلیفه کم شده دیگه این کم مسلمان تکس میشه باز امروز خاطر خلاف مفاد استیت یا خلاف مفاد خلافت بوده که دی غیر مسلمان که اونا مسلمان شده شروع شده باز امروز خاطر این ورد که دیستینکشن که موالی قد غیری مطلب عربایی که مسلمان بوده اونا اوریجینال مسلمان حساب کنو یا مطلب که من پاکستان که است اونایی که پنجابی اونا اوریجینال پاکستانیه دیگه اونایی که غیر پنجابی است اونا که است دو نمبر پاکستانی دیگه اونا باید ثبوت بده مطلب پروف کنه از پاکستانی خو سیم سیچویشن اونجا بوده مثلا اونایی که عرب بوده اونایی که مسلمان بوده اونا اوریجینال مسلمان بوده دیگه ایش که است موالی بوده دیگه به هر حال لیکن این سیچویشن کی چنج میشه دوری عبدالعزیز که است مطلب خلیفه اموی که ما او مطلب کوشش مونه کی چیزا که است چنج شونه مطلب کوشش نکی مطلب اکتیولی غیر مسلمانان که است اسلام بایر خب به هر حال این امپورتنت کانسپت از خاطر چیز از خاطر ازی که اینکوالیتی رو ما درو گپ شمیسنی بس قرمتیان که ما قرمتیان که است کوشش نکی او ایدیال استیتی او ایدیال نیشنی او ایدیال قومی کی یا او ایدیال دنیایی که امام زمان باید یا امام مهدی باید بعد از غیبت که او دنیا را قایم کنه اونا کوشش کردن که او دنیا را قایم کنن دیگه نال اونا که قرمتیان گفتم که مطلب چرک ریولوشنری بودن چرک مطلب مین استریم شیعه که 12 امامی شیعه بودن یا اسماعیلیایی که مورن حکومت فاطمی در که جور منن اینا که از اونا که مختلف از خاطر اینا بودن که اینا که میتد از نار که گفته نه سکسسفول نیه طریقه کار از نکسته سکسسفول نیست دیگه امروز خاطر اونا که د میتد هم ریولوشنری بودن د عقاید هم ریولوشنری د عقاید اونا چطور ریولوشنری بودن که اونا هم گفته یاری مثلا قرآن که آماده یا فر مثلا از پیش که مثلا تو انجیل آماده یا از پیش مثلا که تورات که است آماده اینا که است ظاهری چیزیش که است ظاهری معنیش که است یک است اصل اینا که است خود یک باطنی معنی هم که است در خاطر نه باطنی هم که است مگه دیگه اینا مثلا اونا انکلینیشن چیز داشتن انکلینیشنی صوفیزم داشتن که است که مثلا که است دیگه عام مسلمانان که مثلا مگه قانون را فالونه یا قرآن را فالونه یا حدیث را که فالونه یا سنت را که فالونه ایر تو شریعت مگه یعنی اینا مگه صرف ظاهری چیزای از نار که است فالونه مو که فالونه اونا گفته مو که است باطن چرا اصل چرا روح چرا روان چرا از خاطر تو نار صوفی تایپ که است مردم که است گفته میتن یا عرفانی والا که است اونا که است گفته میتن باز از خاطر اونا که است قرآن را صرف د ظاهری معنیش که است محدود نمیکردن بلکه بریز نه که است اونا تعویلات که است پیش میکردن یا حساب کن که باطنی معنیش که است یا خفیه معنی که است میکردن باز از خاطر اونا که است د زو لیول اکستریم مورن که اونا که است مگه این مسلمانای اکثریت مسلمانا که است اینا چرا که صرف ظاهر را مفهمن چیزا مونن دیگه از خاطر که است اینا صحیح مسلمان نیستن مطلب دمو ترکی د دور ازمو سنیا مطلب یک گروپ از منی سنیا برو بدم شد د نام آیسیس د نام داعش که مطلب اونا که است باقی مسلمانان که است تکفیر نه چرا مگه خودم خبر نمو قصه دیگه مطلب خوارج برو بدرشت امی ترکی ال قرمتیان ما درو ذکر شوم د دور ازمو که است آیسیس برو بدرشت یا مطلب داعش برو بدرشت دیگه داعش هم کانسپت چیه که هر چقدر که مسلمان ملک است اونا ناکام دیگه هر چقدر که شما گیرشمونه و اینا که است مسائل مسلمانان حل نمیتونه مثلا مسلمانان پروتکت نمیتونه دیگه امروز خاطر باید برای که حل کنی مسائل مسلمانان پروتکت کنی تو ذره خلافت داره امروز خاطر نه دعوای خلافت نه دیگه مگه باید خلیفه باشه پوریز مسلمانان ملکا که است یک پروینس شونه یک صوبه شونه بس چرا که اکثریت مسلمانان قدزی هم فکر نیه دیگه امروز خاطر اونم دیگه برای قتل مسلمانان که است جایز چای کو شیعه باشه چای کو سنی اسماعیلی حنبلی هر چیز است که مطلب اگر تو خلافتی از نار قبول نداره بس تو کشته میشه دیگه مطلب که است امروز خاطر تو یک انقلابی یک اکستریم ویو که است هم در نظریه‌اش انقلابی هم در طریقه کارش مطلب که است او سخت‌ترین کارایی که مطلب زد عمل کدو بم دماکدو چی کارا مطلب که تمام شکسته از دیگه نیاز دیگه مسلمانان که است کافی نفرت انگیز کار است مثلا که است حرام کار است دیگه اینا که است اور برای خودون خود جایز قرار میده سیم سیچویشن که قرامت هم شد دیگه اونام که است مسلمانان که تو نه نگه طریقه کار از نه چیزی کار از نه اینا که است چرکی خلاف از موست خلاف چیزی از موست بس کشتو از نه که است جایز است و کعبه
چرا که مطلب اونا از لحاظ ظاهریش مطلب تو حاجی بله تو واجب، لیکن اونا گفتم که اونا باطنی از خود یک نظریه از خودون اکسپلینیشن داشتن. مطابق از نه مردمایی که درباره حج مره اینا کسته بت پرست هستن، اینا کسته بت پرستیش نام زو خاطر کسته حجر الاسود که مچونم یک سنگ اینا که مچونه اینا کسته شرک مونن یا فر مثال کسته و اینا کسته بت پرستی نام بازم زو خاطرم کسته اونا کسته کابر در دادن یا مثلا حاجیارم کشتن چرا که اونا گفته اینا کسته مشرک است، اینا کسته مثلا کافر است یا مطلب خاطر. لیکن گفتم که اصل امپورتنت گپ که اینجاست اونا کسته خود یک نظریه داشتن که اونا کسته معاشره مهدوی کسته او معاشره امام زمانی خور کسته یا معاشره چه در کسته اونا بریخ جور امزو خاطر در زود دوری که مثلا کسته دریای فرات کسته مثلا کافی سیلاب مکدن و یک بلوک ایریا کسته ناقابل کاشت شدن مثلا عباسیه کسته نمیتونستن مطلب یک بلوک مردم آدمانی غربت رفتن بلی چیز رفتن قرامتیان کسته 30,000 دنه کسته آفریقایار کسته میره منیزی علاقه جنوبی عراق کسته اینج کسته اینا کشتکارن دیگه مطلب منی بحرین کسته اینا کسته حساب کنو که اولنه کمونیست استیت کسته جورنه در زی سینس جورنه که اونا کوشش نکی مردم فول ایکوال باشه از لحاظ اکانومی کسته مردم کسته ایکوال باشه دیگه مزو خاطر سیتیزنی که مطلب اونا داشتن در زو دور که مطلب قرامت ما اونا کسته موجوده بحرین رو میگره او طرفی سعودی عرب که مطلب گرد برد خلیج فارس کسته اینی علاقه عربیار کسته تمامی زی علاقه کسته اونا کسته میگره و تقریبا جنوبی عراق رو میگره اینا کسته عملا قریب بغداد رو میگره مثلا کسته بصره رو گرفتد همونطور که گفتم اینا عملا برای مکه کسته مکه رو کسته میگره به هر حال مطلب اینا کسته زود از مکه پس مشن از بغداد گرفته نمیتونه لیکن موجوده بحرین رکسته یا همونطور کسته ایستی سعودی عرب رکسته یا مثلا حساب کنو که گرد برد خلیج فارس رکسته اینجا از خود یک استیت جورنه و استیت از نه مطابق از دور کافی پراسپرس بودن مثلا کافی از لحاظ اقتصادی بسیار بسیار کسته خوب بودن مردمایش کسته بسیار نسبت دیگه مسلمانا بسیار استاندارد لیوینگش کسته بال رفته دن حساب کنو که مدرن چاینا را که شما سوچ کن که یک دفعه یک بلوک مردمار کسته از منی میلیونز اف مردمار از منی غربت کسته برو بدرنه سیم سیچویشن کسته قرامت هم شد دیگه نه مثلا یک کلان سورس این که بزنا گفتم که نه صرف منی زراعت کسته و نه در زور افریقایی که میره 30,000 دنه غلام را کسته از افریقا میره بریز نه کسته کشتکارن و دوم کسته اینا کسته کانستنتلی حمله میکردن بلی دیگه مسلمانا ملکا دیگه زو جگه که هرچی قصد که سامنار میوردن تقسیم میکردن منی مردم دیگه همزو خاطر اینا مردمش کسته از لحاظ اقتصادی بسیار بسیار کسته بحال مر البته قرامته کسته دیر نمومنه کسته از بین ممره مطلب قریبی نزدیک 100 سال کسته نه حکومت چی میشه لیکن مردم کسته بسیار پراسپرس میشه. خب مطلب یه خود دیگه اکسپکت هم داره لیکن مقصد امروز نه ویدیو از منی است که مطلب ما شما کسته تاریخ کسته پڑھاو کنم شما خودون شما دور گوگل است گوگل میتونین مزید کسته دوارزی خوانده میتونین لیکن اصل چیز که مطلب ما اینجا درو میخواستم بگم که شیعه 12 امامی تا پیش صدیره که مثلا کسته تا که امام خمینی مایه دیگه اینا انتظار بودن مطلب معاشره خور کسته جور نمیکردن تمامیش کسته دیست قبله دیست خشتدن که گودن امام کسته امام مهدی بایه بزو کسته بریز نه کسته یک دنه استیت جور کنه یک دنه حکومت جور کنه که منیزو عدل باشه منیزو کسته انصاف باشه دیگه همزه خاطر خودون از نه برای بهتری معاشره 12 امامی هیچ کار نکرد و همزه خاطر معاشره‌ای که 12 امامی هستن شما وشتن فول بدال بودن تمامش تایپایی بودن تمامش بدال بودن دیگه منی پالیتیکس حصه نمیگرفتن خودونش کوشش نمیکردن که انستیتیوشن جور کنن برای معاشره جور کنن لیکن در مقابل از او کسته شما اسماعیلی‌ها باوجود از که بعد از اینکه 200 سال بله مصر حکومت کردن باوجود از که اونا شکست خوردن از بعدم تا امروز رو کسته شما میگرن که اسماعیلی‌ها کسته از خود چی خود مثلا کسته کوشش نکی انتظار گو امام مهدی ره نمونه که مطلب انتظار نمونه که امام مهدی باید بریز نه دنیا خنصاف شد تا امروز کسته اونا کوشش نکی انستیتیوشنز خود جور کنن و مردم منی معاشره از خود خورخسته کم از کم ده حد اسماعیلی‌ها کسته اونا اینکوالیتی رو مینیمایز کنه مطلب یک فرقی که مطلب منی معاشره است از لحاظ اقتصادی کسته او رو کم سی کم کنه
امزو خاطر کسته امروز شما کسته آقا خان فاوندیشن کسته مینگرین کسته یا فر مثال موجوده امامی اسماعیلیار کسته که شما مینگرنین دیگه شما توخ کنید دمانی هر جایی که هستن مثلا در پاکستان هستن یا فر مثال در اندیا هستن یا در افغانستان هستن دیگه در مغربی ملک هستن یا فر مثال در ایران هستن یا در سعودی عرب هستن یا در عراق هستن یا در سوریه هستن در هر جایی دنیا که مثلا اسماعیلی هستن زندگی از ناکسته از سری دیگه مردم کسته بهترتر است وجهش از خاطر است که جماعتی که اونا جماعت کسته ورم که چرا که امام حاضر دارن جماعت دارن و اونا کسته انستیتیوشنز که جور کردن انستیتیوشنز کسته مثل هسپتال وری کسته مثل سکول سیستم وری است مثل هتلای که اونا کسته داره مثل که چیزا کسته برای دارن بانکینگ سیستم که دارن فایننس که دارن مطلب اونا زیادتر بله ازی سرویسیز سیکتر کسته بله زو فوکس دارن دیگه اونا کسته تمامی زو مطلب کسته چیزا کسته بسیار کسته برای معاشره زنار کسته بسیار اپلیفت کرده یعنی دور افتاده جای پاکستان کسته شما در نوردرن ایریز شی ایریز هسته اگر اونجا کسته آقا خان ولا کارای زنار نباشن خب حکومت پاکستان شما خبر هستن دیگه هیچ کار خاص کار نمیتونه دیگه اون مردم ها فول دمانی انتهایی غربت زندگی میکنن لیکن اگر شما میگرنین که اونا مثلا ماین کسته دمانی پاکستان کسته که بهترین اسپیتال دارن بهترین اسکول دارن بهترین یونیورسیتی ها دارن بهترین هتل که مثلا که دارن هر چیز که دارن مثلا تو مطلب از آقا خانی هسته مثلا از اسماعیلیا کسته است خود اوتنی که مثلا اونا اونج باشه دمانی پوری دنیا کسته تقریبا انمی سیچویشن است وجهش از خاطر زی است که اونا یک سوچ دارن فکر دارن فکر سوچ از است که مو منی معاشره خود کسته چیزر کسته کم سی کم کنی اینکوالیتی کم کنی al در مقابل از 12 امامیا کسته خب بسیار کلان آباد در اسماعیلیه فول ریز است al منیم پاکستان دیگه ما شما مر فیگرش کرکت نگه ما غلط میگم مو 8 کروڑ مطلب 80 میلیون انسان کسته 80 میلیون آبادی کسته در پاکستان داره شما امروز سیچویشن تو که مثلا کسته منی پاراچینار که مثلا شیعه 12 امامی که مطلب محاصر است از برای دو ماوری ما خبر نیم اکچوال فیگرش دیگه مطابق سوشل میدیا کسته اونجی نزدیکی 100 دانه طفل مرتب فوت کرده از خاطری که دوایی دشی نرسیده دیگه ما خبر نیم که فیگر صحیح است یا نی است به هر حال کم سے کم یک چیز خواسته که یک گلوک طفلای نو پیدا نوها که اونا مطلب جانش نازک است و نرسایی شاید خوراک ملاو نمیشه شاید دوایی ملاو نمیشه یک گلوک نونوا کسته در فوت نه از خاطر از که دوایی نداره دیگه سوشل میدیا تمام روز نظارینه که دزمو کسته دوایی کسته برسن دوایی برسن دیگه منیز تو کو صرف یک چیزه کسته مطلب یک طرف 80 میلیون آبادی شیعه است که مثلا یک طرف کسته ایدی و یک اداره کسته اونجا یک هلیکوپتر مثلا هلیکوپتر یک دونه امبولانس جهاز ولا کسته زیریزه ولا کسته اور برده دوایی کسته اینجا رساندن 80 میلیون انسان کسته نتونستن یک ارگانایزیشنی که اونجا هستن اونجا کسته رسنده تونستن حالی ما مطلب جازر کسته توم کردم قیمتاش کسته حالا قیمتای جازر که توم کردم الترا لایتن شما خودتون چون گوگل کن ما قیمتای امریکا رو دارم میگم الترا لایت جازی که مثلا یک نفر هسته یقین کن $8,000 تا $15,000 شمار کسته استعمال میشه الترا لایتش کسته اونایی که مثلا منیش یک چند نفر کسته که جگه میشه ملخی والا کسته ما درو کسته گپش میزنم جیت انجن کسته ما درو جیت والا جازار گپش نمیزنم مطلب چند سیته جازار شمار تا $50,000 میلاو میشه مطلب زو کدام خوب جازا شمار ده 1 لک 2 لک خوب زبردست جازا کسته میلاو میشه تا 1 میلیون را خوشمور فول زبردست کسته جگه میشه هلیکوپتر هم که شما کسته که بگین که مثلا ما میگم درو که تو بهتره امبولانس جور کنی مثلا اگر تو یک چند لک دلار والا کسته تو جاز بگیری خود تو امبولانس برای جوړ یعنی مثلا 1 لک دلار کسته برابری تقریبا پاو کم 3 کروڑ روپیه میشه دیگه شما یک د مریاباد بیروری ولا خانار کسته شما تو کنار کدام خانار که تو دیست بیلم 4 کروڑ 5 کروڑ امزولا کسته قیمتاش مور یعنی مثلا تو د قیمت یک دنه ازو خانه کسته تو میتونی اگر گزاره والا تو بخوای جازا بخری استعمال شده بخری تو چند دنه ازو جاز کسته خرده میتونی که مطلب تو رو دمانی چیز چینج کنی تو بهتره دمانی امبولانس چینج کنی نمی چیزی که مثلا ایدی کسته مبره دینوان امبولانس کسته مطلب دوایی برده د پاره چه نرسنده یعنی آزره که دمر یواد بیروری میشنه فول قراری فورد میتونه که زول جازا بخره که اور کنورت کنه دمانی امبولانس
هلیکوپتر اگر ما بی هلیکوپتر هم کسته این مثلا ما که درو کسته قیمتش کسته درو تو هم کدن شما خودش گوگل کن اونلاین کسته 40,000 50,000 دلار کسته یعنی 1 لک هم نمیشه دیگه مثلا 1 لک دلار جاز شما 2 لک 3 لک 5 لک 1 میلیون دیپند مطلب شما چقدر سایز میخواین چه رنگ انجن میخواین چه رنگ تکنولوژی کسته منش میخواین مثلا اگر تو یک ساده هلیکوپتر کسته تو میخوای خوب از گران نیست ما تو برام میگم که قوم خو بله فامیلیا یک فامیلیا از رکستا فورت میتونه که هلیکوپتر بخره که مطلب تور کنورت کنه منی امبولانس حال دیگه مثلا کسته دیگه حال مثلا ما قصه پارچه نرس خاطر کدوم که سیچویشن از روی کویتا هم درسته صبح الا دی کویتا خراب شنه تو از یک طرف دیگه طرف رفتن یا گرت موثر شنه خو یک هلیکوپتر دنوانی امبولانس تور میتونه زخمی از یک جای برسنه خوراک به یک جای برسنه مدیسن کسته دوایی برسنه حال دیگه مثلا نالی مو شهری که ما در اینجا میشنم منیزی مو 45,000 آبادی شهر است منیزی کسته دو دنه کټه اسپیتال داره مثلا کسته مین اسپیتال یالی مطلب اسپیتالی که اینجا است مثلا مطلب 3 دنه تا کټه اسپیتال حساب میتونه مثلا 2 دنه کمپانی کسته اونها رن میتونه دیگه یک دنه اسپیتال کسته اول کسته یک دنه هلیپاد داره ولی چت که مطلب هلیکوپتر ما تامشه دیگه یک دنه نو بلډینګ کې جوړ کړل یک دنه اسپیتال 2 دنه هلیپاد داره مطلب یک اسپیتال جگه داره که هلیکوپتر را به سرش تاشنه که از اونش تو مریض میگیری درون اسپیتال میگیری یا فرض مثال یا گو ایمرجنسی والا پیشنت است که تو درون از اسپیتال نمیتونه دکترش نمیتونه تو زیر هلیکوپتر بیگر شده اسپیتال دیگه شهر کسته شرعی کنه خب سیم سیچویشن منی کویتا میشه دیگه تو خو اینجا شهری که مطلب ټوټل آبادیش 45,000 است دیگه مثلا کسته و دیگه اسپیتال کسته و خو هلیپاد نداره ولی چیزی منی از پارکینگ لارد شه منچ که مطلب تو گاډي رسیدن هلیکوپتر اونش تام شه زونچ کسته امبولانس مور چیزن مریض از اینجا میگیری یا مریض هلیکوپتر ما از اینجا تو اینجا بال که دیگه جای بور دیگه تو کن مثلا یک شهری که مطلب ټوټل آبادیش 45,000 است ایت نیست که مثلا سرکاری اسپیتال باشه نه این مطلب بس پیسې مردم کسته میچله ټیک مطلب منیشی رول حکومت هم است منیشی لیکن اکثر از پیسې مردم کسته میچله ریز خود این مردمان چی کسته ران خب به هر حال قصه درسته کالی خو مریاباد بروریم خو مطلب میتونه دیگه ما تو میگم که او قز گران که مطلب شو بیشتری میلیتری والا خونی مطلب فوجی والا جازا نیه که هلیکوپتر نیه که تو مطلب گران است سیویلین والا کست هلیکوپتر و جاز کست فول ارزانه که مطلب میگم که یک آدم شاید افورد بیتونه که مطلب کست برای جور کنه بگیره دیگه مثلا کست حال ما درو میر قصه میکردم که مثلا اینی سینگل والا مطلب الترا لایت والا جازی که مثلا یک نفر کست که منیش میشنه ما قیمت تو کنم 8,000 مثلا کسته یا 10,000 دلار کسته لیکن در نو گاڑی ساده ریزه گاڑی که مثلا کسته که تو بخری نو که تو بخری تو تقریبا شاید ارزان ترین شی 18,000 دلار میشه لیکن تا تو یگو خو نمیخوایم گزی 8 کو تو که تازه منی چیز برو بدر کنه تو 24-25,000 دلار کسته برای تو میله کنه تو ما یک ساده ریزه عام گاڑی کسته ما تو درو گپ میزنم که مطلب تو دازو قیمت تو میتونه 2 دنه زولا جازا کسته بگیری مطلب الترا لایت والا کسته ما درو گپ میزنم دیگه تو یک عام آدم هر کس یک مزدور فول بیسیک مزدور کسته مور گاڑی کسته نو کسته گاڑی برای میگیره دیگه ما از خاطر زوی قصه رمونم که یک طرف کسته 80 میلیون شیعه است دیگه اونها امو قصد میتونه که یک ایر امبولانس بریس خود کسته جور کنه مسئله پیسه نیه مطلب مازرگوی کویتر خیلی چیز نیه در مقابل پنجابی‌ها که کٹ زمیندار دارن کٹ صنعتا دارن اندستریز کسته کی دارن یا مثلا کسته پروفیشنل آدمای خالی انجینیر و دکتر منی خانش کسته یک بولک دکتر دارن یک بولک انجینیر که دارن دیگه یا اردو سپیکینگ رم کسته بگی یا سیندیار کسته مو بگی یا فرمسال کسته اوخانار کسته مو بگی که مطلب تشیع شرما که درو گپ میزنم خو بسیار کټه 80 میلیون بسیار کلان چیز است مسئله پیسه نیست مسئله درست مسئله نظریه مسئله سوچ است مین استریم شیعه اما تر که مثلا در دور امام عبد مثلا که بعد از این سیم امام از بعد که مطلب شیعه که از پالیتیکس خود رو بدرنه از منی از اینکه مطلب معاشره خور جور کنه ولی سخت سازی معاشره که نکردن قال مطلب اکسپلینیشن ایتر میده که مطلب دزو دور بلی امام کلو ظلم بده که واقعا که بوده حکومت عباسیه که گو اکتیویتی امامار که چیزام که تو مکده مطلب چرکنه خطر بوده دیگه چی میزدن لیکن در دور زمو خود چیز نیست مثلا پاکستان و ملک که تو مردم شیعه منی پالیتیکس سیستم میگیره کدام شطور ظلم منه که مثلا اگر تو که است اونجا بوری گودنه
ویلفیر ارگنایزیشن جور که حکومت خطور گرفته خو نموکشه طور دیگه خو ایدی ور سنتر که است مادر گپ یا مثلا این شیعی که مثلا در کراچی است شما مش کردن که دسترخوانی ما مثلا جور نکی ازو جور نه مسئله درسته گپ سر سوچ گپ سر فکره اما تر که مثلا در زو دور مطلب تشیع مین استریم شکسته د زینه بود که اونا مثلا محدوی والا کسته سوسایتی که اصل تصوری تشیع بنیاد چی بولیم زوسته که مو یک معاشره جور که منیزو کسته د بنیاد عدالت است د بنیزو کسته منیزو کسته مو غربت در ختم منی یا فر مثال مردمار کوشش نی منیشی این کوالتی کسته کم سی کم شونه اگر ختم نتونستی کم سی کم مینیمایز کنی مطلب کم سی کم شونه دیگه او تصور و سوچ و فکر منی شیعه نیه نه علمایش پڑاونه نه عام آدمایش علمایش هم کسته صرف کسته نو شما قصه شنیدید ما خو باید نگم چیزا خو تمام مردم کسته ریالایز نه صرف گفته شما کسته صرف ده حدی حجاب است صرف مثلا کسته ده حدی نماز بگی روزه بگی کربلا برو زیارت کنو حج برو اینی چیزا کسته مطلب رسومات نماز اینتر مشه روزه اینتر مشه صحیح مطلب ضروریات حسی چیز است لیکن اینا کسته انفرادیه اصل او چیز که معاشره را جورنه او کسته اینمی است که انستیتیوشنز جورنه مگم دمزی مقابله کسته اسماعیلیه کسته بسیار کسته بهتر عمل منه نسبتی مطلب مور محدوی عمل منه نسبتی در شیعه 12 امامی کسته 12 امامی شیعه کستن که مطلب 80 میلیون هستن هیچ چیز ندارن زیرو منی پاکستان اما قصد طاقت نداره خالی چیز نه درنه برو بدر میشه درنه بدی جیخ شور کن خودونش عملا از روخ هیچ کار برانه میشه امنه 80 میلیون کسته نه آقا خان وری خو اگر 80 میلیون شیعه اگر سوچ فکر شی محدوی مود واقعی که نام گفت یار مو یک منی خوب بور کرتو میگم پوری پاکستان نمونی صرف ده حدی تشیع خو منای که مطلب شیعه 12 امامی است که هر موز منیزی غربت را ختم منی موز منیزی کسته نخاندگیر ختم منی بیروزگاری کسته ختم منی مثلا کسته مردمای که عرسی نمیتونه گرانی میشه یا فر مثال بیخانگیر مو ختم منی یا لگر 80 میلیون تشیع سوچ تفکر را میداشت در نظر شما چطور میشد مردمای پرچنار ترم شد دزی روز میرسید یا مردمای کویتا دزو روز میرسید یا فرم سال خود پنجابی خود اردو سپیکینگ خود سیندیا یا بلوچایی که مطلب شیعه است چی در بدر دینا دزو روز میرسید از خاطر زی کی سوچ نه فکر نه دیگه بزو خاطر مثلا اگر گو پالیتیکس هم که میگره صرف برای شخصیت یک فرد است این مطلب شما که است ما باید تنقید نکنم لیکن مثلا حقیقت است که مثلا یک کٹا عالم شیعه که مطلب ما مفکر و چیز است مثل علامه جواد نقوی رو که است ما بلیم نمونه یک پوینت نمونه دیگه شیعه هم است لیکن کم انقلابی تر است دیگه کم شخصیت چی معلوم دادتر است نمز خاطر ما نمیگم که مطلب کار نکده کار مونه لیکن گبی فکر و گبی عمل زیاد میزنه لیکن توخ یک مدرسه جورنه کٹا بلڈنگ رکسته صرف یک مدرسه جورنه الان که اگر وہ انقلابی سوچ می داشت واقعا کسته محدوی کسته فکر میکرد و کٹا بلڈنگ رکسته یک یونیورسیتی جور میکرد یک مدرسه کسته یک برانچ ازو کسته بود مدرسه یک برانچ بود که مطلب استودنت ها کسته اونجا باید منیزو دکتر جور میشه انجینیر جور میشه قدازو عالم دین هم جور میشه عالم دین جور میشه عالم لنگوٹه ده ریش بیل بله منبر بور لیکن قدازو تو انجینیر است قدازو تو دکتر است قدازو تو ساینتیست است قدازو تو نرس است قدازو کسته تو یگو منیجمنت است قدازو تو بیزنس کسته ران منی قدازو کسته تو منی حکومت موری دیگه مثلا ما خالی درو گپ شمزم اونمو سیم سیچویشن کسته شما منی آزرم کسته وشونین کٹا مدرسه امام جعفر جامع امامیر کسته کٹا بیلدینگ است تو همش خالی مدرسه از منیزو کسته پرودکشن زیرو آلگیره کٹا یونیورسیتی بود متمانم حکومتی یونیورسیتی کو یا کٹا میڈیکل کالج بود خواز منیزی کسته حوزه کسته یک برانچ بود عالم دیگه از منیزو چی کارم شد که تو یک دکتر یک عالم کسته برو بدرم شد مطلب یک انجینیر یک چیز برو بدرم شد سیم کسته مدرسه گل پایگانی که در بیروری است کٹا بیلدینگ کٹا استرکچر کٹا چیز کٹا ایدگاه درین از دیل ازو کسته زیرو پرودکشن کسته زیرو برای معاشره زیرو چرا از خاطر زی که سوچی محدوی نیه نه سوچی چیزا نیست تمام انتظار نکه امام زمان باید برسن روز کن گفتم از منی شیعه 12 امامی کسته صرف واحد امام خمینی کسته انقلاب کد که مطلب مو یک پیش ازی که امام زمان باید مو کسته این چیزی خور کسته جور امزو خاطر ایران انقلابی عمل کده افکار شی چیزیش کسته توخ مطلب کسته فرق کده از دیگه از این پیش که مطلب تشیعی 12 امامی بود از او کسته فرق کده مطلب مو کاری که
اسماعیلی امکت امور کست امام خمینی دمزو نتیجه رسید که نه مو انتظار نمیتونه که امام زمان باید پیش از که باید مطلب معاشره کسته جور منی و دیگه تو مطلب اونو تفکر کسته ایران را کسته از کجا ده کجا کسته برده به شک مطلب تحریما است ده خلافشی به شک چیز است لیکن معاشره شم تو به شک مطلب تحریما مطلب دزو گول چی دمراش رکاورد کرده 8 سال جنگ از بعد تحریمایی که دبلش شده سانکشنز که دبلش شده نشتن که مثلا کسته او چیزش نه لیکن باوجود امزو مطلب یو ایران قد از ایران کسته کافی منیخ فرق است. خب به هر حال من ازی تمام ازی استوریار که ما گفتم قصه قرمتیان کدم قصه پاکستان کدم قصه ایران کدم برای آزرم چرا که آزر کسته حصه شیعه است معاشره حصه شیعه است لیکن از منی شیعه‌گری آزرگو چیز کار امور بگو کلان ارزوی از موست که کربلا باری کلان ارزوی از موست که حج باری کلان ارزوی از موست که زیارت امام رضا علیه السلام کسته باری کلان کٹک کار از مو است که یک امام باره جور کنی کٹک کار از مو است که مثلا کسته جلوس بدر کنی نظر کنی نیاز کنی چیز کار کنی روزه بگیری ده خانه خو روزه خانی کسته بگیری یا فرمثال کسته نظر کنی سبیل دی دینوان مثال کسته نمازار بخانی تعقیبات های نماز کسته بخانی دیگه یعنی می چیز است ایتر که معاشره مطلب بیشتر واقعا کسته بگیر مو واقعا مو چرک شیعی مو کسته منتظری خب منتظر مطلب چیز است که تو مهدوی معاشره کسته تو جور ندیگه برای مهدوی معاشره بنیادی اصولش چیز است دیگه خودم شما مطلب پر چیز ما درو ریپیت نمیش که تو انستیتوشنی منیز سوسایتی کی تو جور نه و استیتی که تو میخوای امام زمان جور کنه برای زو باید امام زمان باید جور کنه یا آدم کسته منیز کسته جور کردنی است دیگه البته ما نمیخوایم مطلب ما عالم دینی هستم تاپیک از ما است ما خالیش مورک تاریخی ابزرویشن گفتم امروز نه حال از خود کسته مکو مطلب اگر ما میگن که اگر مین استریم شیعه اگر ناکام شنه از دیل از اون متر که در دور حضرت علی علیه السلام خوارج برو بدر شد اون متر که در دور بعد از امام جعفر صادق علیه السلام قرمتیان برو بدر شد اما تر که در دور از مدرو آیسیس که از منی سنیا برو بدر شد این متر اگر مین استریم شیعه که ناکام باشه یقین کن از دیل ازی که اون متر اسپلنتر گروپ یا گونه گوتیم برو بدر شدنیه که اونا که هم د سوچ خو انقلابی باشه هم د طریقه کار خو انقلابی باشه دیگه اونا یک اکستریم میتونه چرا ناکامی را هر جنریشن برداشت نمیتونه یک جنریشن انقلابی ضرور کست از دیل چی بدر میشه که مگر مو بار بار ناکام مانده بار بار ناکام مانده بار بار ناکام مانده بار آخر تنگ مو یک روز کست این ایگو انقلابی گروه از دیل از نکست برو بدر میشه و نقصان زور کست هم مین استریم شیعه میگیره هم سنیایی که گرد برچسته اونا کست نتیجه زیر کست میگیره دیگه همزو خاطر مطلب تاریخ کم کم سبق شمی است مطلب ما خواست دلی زی کست اینمی گبره برو بدر اگر میخوایی مطلب تر گروپ برو بدر نشنه که اکستریم باشه د سوچ خود د تفکر خود د عقیده خود د طریقه کار کسته طریقه زو است که شیعی که 12 امامی است چای که منی پاکستان چای که منی افغانستان است چای که منی هر جای است او باید کسته کوشش کنه که انستیتوشنز جور کنه که امروز نه پارچنار و مجبور نشنه که یک دنه ایدی اونجا کسته بور 8 میلیون دیگه کسته خالی امام باره جور نه خالی نظر نه نیاز نه هیئت سرزو جنگ و فساد است که صدر هیئت کی صد سالار جلوس است کی فرمسال کسته صدر شیعه کانفرنس است د سرکل لیگ دی خمسه دغه مزی که مطلب منی مردم انستیتوشنز که جور شنه قسم دغه مشینی است قسم دغه مزونی است که او اینکوالیتی که منی زوست او رول است منی زی بدقسمتی علما هم این میتر رول داره علما هم کسته این مزال سوچ و فکر نداره سوچ محدوده تمامش انتظار امام زمان است تمامش کسته شمار کربلا و حج و چیزا کسته ریکد از او که واجب تر چیزی که خود معاشره است صرف د اصلاح افراد را مثلا کسته اخلاقی ولا حجاب و حیا و چیزا کسته ده حد ازی که مثلا معاشره را فاینانشلی از لحاظ اقتصادی از لحاظ علمی خوالی اگر تو از لحاظ علمی که امان دی خونمو ترانسلیت بشه دمانه فایننس دیگه از اینکه مرتبه بیخانگی است مثلا اولی نداره اولیا که قیمت گران شه خوراک نداره خوراک چیزام شه کالاخ نمیتونه یا هیلث پراپر نمیتونه یا آرسیا سر تایم نمیتونه یا روزگار کسته گرفته نمیتونه یا صحیح ایژوکیشن صحیح گایدنس کسته نمیشه این چیزا کسته نه علما کار نه مردم کسته کار نه هرچی قصد کی در نظر از من هرچی قصد کی یک شیعه عقیدهش پخته باشه بعد اون قصد برای معاشره بیشتر سوچ کنه
و فکرش کردن. ما افراد رو نمیگم، ما معاشره رو کسته گپش میزنم. صحیح است تو یک خانه رو مور یک گونی چاول بدی او معاشره رو چینج نمونه. یا فر مثال گو بچر تو یک برای یک چندن کتاب میخری او معاشره رو چینج نمونه. یا فر مثال کسته تو کرایه خانه گورو میدی این معاشره رو چینج نمونه. مطلب تو افراد را که تو مدد منی او معاشره چینج نمونه تا که تو بنیادی ساختار کی برای معاشره انستیتوشن که تو ضرورت داره برای اینجا. از همون خاطر ایتنی که مسئله وسایل ریسورسز باشه، مسئله سوچ، مسئله فکر است، تمامی شتن که ما زمان باید حل کرد. دیگه همون خاطر ما این قصه قرمتیان قچمو کدم که قرمتیان انقلابی مات اور کسته امروز شیعه هم دیساون نه، سنی هم کسته دیساون نه، مسلمان کسته پرش دیساون. دیگه امروز هم کسته قصه اون مترسته از خاطر و قرمتیان چرا مات او از ریاکشن مات از خاطر ریاکشنی ده اینکوالیتی که مسلمانان جور کرده ما بین عرب و غیر عرب مسلمانان او اینکوالیتی که مطلب حقی امامت را کسته که گرفته از منی جو کسته و از خاطر از او کسته اونا برو بدر شد که مین استریم شیعه بار ناکام شد منی پالیتیکس منی چیزی کسته دور شد. امروز هم کسته شما تشیع رو توکن گرد ورد توکن سوای که منی ایران از او برو مطلب کسته از زیدیا کسته مطلب کم کامیاب شدن باقی تشیع تو پوری دنیا که تو توکن تایپای شیعه تایپای شیعه مظلومه شیعه کسته مثلا هیچ کار نمیتونن و این نتیجه برو بدرنه نتیجه در صورت اسپلینتر گروپ کسته ضرور بر و چرا که معاشره از راه حسیش است و از زمان عبدالرحمن تا امروز ناکام بوده. این ناکامی هر از یک جنریشن دیگه جنریشن که موره اکستریم یگونه گو جنریشن اکسپلوسیو کسته از منی دلش یگو گروه کسته برو بدرم شه که نتایج از او کسته گفتم در طریقه کارشی در سوچ اردوش انقلابی موشه و او انقلاب کسته میتونه توان بده. دیگه الان گفته نمیتونه که در چه صورت ما چی رنگی موشه لیکن امکان از او کسته پاسیبیلیتی از او کسته بسیار زیاد است. خود دوستا شما امروز نه ویدیو رو گوش کن بخشش باشه کم دور درازم شد لازمی است که شما میتونین در ذهن شما چیزا کشنده باشین در ذهن شما شاید گو گپ برو بدرش باشه شاید شما اختلاف کنین در زی طریقی که ما هیستوری رو توخ کردم در زی طریقی که ما درو تشیع رو توخنم در زی طریقی که ما اسلام رو توخنم شاید شما در ذهن شما نه یار تو غلط میگی اصل یعنی طریقی دیگه است. ما میخوایم بیشتم اپینین شما رو کسته اگر شما از خود خیلی اپینین دارین یا خیال که ما درو غلط تشرینم یا مطلب غلط برداشت داشتم از تاریخ از تشیع گفته میتونین بیرین یا شما کسته از خود خیلی خاص اپینین دارین که میگن نه بهترتر میتونه باشه یا سوال داشته باشین دزی باره کسته دزما کسته بیرسن ما خوشحالم شم. یک جهان تشکر.